بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن اعدائهم من الان الى قیام یوم الدین. عرض سلام و ادب و احترام خدمت یکایک شما بینندگان عزیز و ارجمند شبکه امام حسین علیه السلام. وقتتون بخیر باشه، امیدوارم هر کجا که هستید صحیح و سالم باشید و امشب هم آماده باشید تا یک بار دیگه از کربلای معلا مهمون خونه های شما باشیم. همونطور که مستحضر هستید، امشب هم افتخار داریم از فراز بام ساختمان شبکه امام حسین علیه السلام و جایی که یک در حقیقت منظره بسیار زیبا و دلانگیز از حرم مطهر آقا امام حسین علیه السلام و آقا قمر منیر بنی هاشم حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام رو به تصویر میکشه، مهمون خونه های شما باشیم و برنامه سرزمین عشق رو تقدیم حضورتون بکنیم. اجازه بفرمایید در همین ابتدای امر خدمت کارشناس عزیز و مهمان ارجمند برنامه جناب حجت الاسلام و المسلمین سید مهدی حائری قزوینی عرض سلام داشته باشم و انشاءالله به همراه ایشون برنامه امشب رو تقدیم حضورتون میکنیم. حاجی قزوینی سلام عرض میکنم. سلام علیکم و رحمت الله. خیلی خوشوقت هستم که در خدمتون شرفیاب شدم در عزیز. این شبکه جهانی امام حسین علیه السلام خدمت شما و همه بینندگان عزیز و ارجمند عرض سلام و ادب دارم. انشاءالله این سلسله مباحث مورد امضای نورانی آقا امام زمان عجل الله فرجه و شریف بوده باشد و همه عزیزان بهره کافی ببرند. انشاءالله. خیلی ممنون. حقیقتا برای بنده هم باعث افتخاره که مجددا در خدمت استاد همچون شما هستم و انشاءالله آنچه امشب از شما میشنویم که البته برگرفته از کلام اهل بیت اصل و طهارت و آیات قرآن هست، انشاءالله روشنگر راه زندگی همه ما باشه. از این فهم برنامه رو شروع بکنیم با عرض ادب خدمت آقا عبدالله حسین علیه السلام، بچه شده وارد بحث بشیم. بفرم. السلام علیکه یا مولا یا ابا عبدالله، السلام علیکه یا ابن رسول الله، السلام علیکه یا ابن امیر المؤمنین، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته. أحسنتم. طيب الله أنفسكم. بعد از بعثت آقا رسول الله صلی الله علیه و آله و شروع انتشار و تبلیغ دین مبین اسلام به دست ایشون در نزد مردم جزیره العرب، احکام الهی دونه دونه و آهسته آهسته بر مردم بیان شد و با زبان آقا رسول الله صلوات الله و سلام علیه صلی الله علیه و آله بر مردم تبیین گردید، احکامی که نشان دهنده راه بودند، احکامی که برای انسان سازی و در راستای رسوندن انسان‌ها به هدف والای خلقت که همون و ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون به عنوان ابزاری راهگشا و اساسی در حقیقت قابل استفاده بودند و کسانی که مایل به طی کردن مراتب تعالی خدمت به خدا و در حقیقت نزدیک شدن به خدای عزوجل بودند میبایست این احکام رو مو به مو رعایت میکردن. هرچند فراموش نکنیم که بحث ولایت اهل بیت عصمت و طهارت در باب اصول دین خودش
از مقومات و مبانی هستش که احکام بر اون در حقیقت استوار میشه. نمیخوام وارد این بحث به صورت مفصل بشم، شما بینندگان عزیز بسیار از من مسلط‌تر هستید بر این امور، ولی کن اگر بخوام فتح باب بکنیم و موضوع بحث رو خدمت شما معرفی بکنیم، همین اندازه کافیه که عرض کنم سیری در تعالیم اسلامی موضوع برنامه است که انشاءالله این شبها قرار هست در خدمت حاجای خائری قزوینی باشیم و هر شب موضوعی از موضوعات تعالیم اسلامی رو انتخاب خواهیم کرد و راجع به اون با شما صحبت میکنیم. خب حاجای خائری در خدمتون هستیم برای بحث امشب و انشاءالله موضوعی که انتخاب کرد و استفاده بکنیم. خواهش میکنم. از موضوعات بسیار مهمی که در شرع مقدس اسلام مقرر شده وضوع هست از برای نماز و عبادت های دیگری که طبعا طهارت در اونها شرط هست و به منزله نماز قرار داده شده، و یا اینکه بعضی از احکامی که اونها در واقع برای اون اعمال باید وضوع گرفت، مثل لمس کردن خط قرآن که از جمله اموری است که شرط اون طاهر بودن هست و حالا که عمده اون طهارت و شایع ترین اون طهارت وضوع گرفتن هست. لذا در رساله های عملیه که فقها بیان کردن برای چند چیز وضوع گرفتن لازم هست، و اما عمدهش نماز هست که قرآن اون را بیان می کند و می دونیم آیه وضوع در سوره مبارکه مائده است که سوره مبارکه مائده آخرین سوره هایی است که از آخرین سوره هایی است که بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است و سوره ای است که از سوره های مفصل است که در اوائل قرآن کریم قرار داده شده. این سوره مبارکه سوره مدنی است، برخلاف بعضی از سوره هایی که اینها مکی هستند و در مکه نازل شدند، این سوره رو تعبیر میکنن اصطلاحاً به سوره مدنی، به اعتبار اینکه بعد از هجرت بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است. گویا اینکه قسمت هایی از این آیات اینها در مکه و یا در سفر بازگشت از مکه مکرمه در حجۃ الوداع این آیات بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل گردیده است، و مخصوصا آیه غدیر و یا آیات غدیر که در این سوره مبارکه آمده و یاد شده. پس آیه وضو ببینید، با اینکه سالها مسلمان ها نماز می خوندن، اما آیه وضو ما می بینیم در اواخر عمر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است. چرا؟ به جهت این که اون پیرایه هایی که بعضی از افراد میبندند به اسلام، اینها رسوا بشن و معلوم بشود که اینها برخلاف آیات قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتار میکنند. لذا در این آیه کریمه یک نکته های بسیار ظریف و حساسی است که اینها رو با استمداد از عنایات مولامون صاحب الزمان عجل الله فرجه الشریف متعرض میشیم انشاءالله که بتوانیم بحث رو اونطوری که باید و شاید به انجام برسانیم و همه عزیزان بیننده از اون بهره مند بشن. آقای خالدی، الان بیان فرمودید که سوره مائده از سوره های مدنی هست و حالا آیه وضو
به تحدید در مدینه و در اون زمانی که در بعد از هجرت آقا رسول الله صلی الله علیه و آله بر ایشون نازل شده. و اشاره فرمودید که این برای این هستش که کسانی که اختلافی در بحث حالا موضوع یا احکام با آقا رسول الله داشتن رسوا بشن. من میتونم بپرسم یه مقدار این رو بیشتر باز بکنید، یعنی چی؟ یعنی در قبل تا قبل از آمدن و در حقیقت نازل شدن آیه وضوء کسانی بودند که برخلاف سنت آقا رسول الله بودند؟ نه، بعد اینها این رفتارها مال بعد زمان خود رسول الله صلی الله علیه و سلم جرأت این کار رو نداشتن. ولی متاسفانه بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینها یک بدعت هایی در دین گذاشتن. بله. که اسلام رو برخلاف اون چرا که هست اینها در بین مردم به جلوه بدن. و لذا ما میبینیم اون کسانی که اینها حافظان وحی الهی هستند که ائمه معصومین علیهم السلام باشند، با استناد و استدلال به آیات کریمه قرآن و توجیه مردم این بدعت ها رو از مردم میزدودند و دور میساختند. مثلا در روایتی هست که چون سنی ها هنوز هم روی اون متاسفانه که عدهشون عمل میکنن و انجام میدن که مسح علی الخفین، یعنی بر روی کفش مسح کشیدن، و حال اون که جالب است که خود پا رو میشویند در وضو برخلاف آیه قرآن، اما روی کفششون مسح میکشن و میگن که این انجامش اشکالی نداره. یک روزی در یک مجلسی یکی از این افرادی که اینا بدعت گذار بودن گفت که من خودم دیدم پیغمبر روی کفششون مسح کشیدن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم خودشون مسح کردن روی کفش. امیرالمومنین علی علیه السلام که در اونجا حضور داشتن فرمودن که این امر قبل از نزول آیه وضو بود یا بعد از نزول آیه وضو؟ آدم دروغو کم حافظه است. گفت یادم نیست، نمیدونم. حضرت فرمودن که پس این حرف تو باطل است، برای اینکه سبق الکتاب الخف، قرآن مقدمه بر اون خفی که تو به اصلاح ادعا میکنی. به اینکه قرآن میگه وامسحوا برؤوسکم و ارجلکم الی الکعبین، یا ارجلکم که دو تا قرائت هست، الی الکعبین که ارجل رو میفرماید نه فر خف را. پس اگر چنون چه قرآن مقدم است، ما رجوع به قرآن باید بکنیم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگز مخالفت با قرآن نخواهد داشت. یا بعضی از بدعت های دیگری که در وضو قرار دادن که هم در شستن و هم در مسح اون، اما در شستن قرآن کریم میفرماید یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم الى المرافق. کسانی که ایمان آورده اید هرگاه برای انجام نماز به پا خواستید. اینجا اذا قمتم الى الصلاه نه معناش اینه که اگر نماز شروع کردید، بلکه مقدمه نماز را خواستید انجام بدید وضو باید بگیرید. اون وقت اذا قمتم الى الصلاه در حالی که وضو نداشته باشید مقصود است، یعنی که اذا قمتم محدثین، در حالی که حدثی از شما سر زده باشد، از خواب برخواستید یا مثلا عرض شود از شما ادرار یا غائط خارج شده باشد جلکم الله و وضوی شما باطل شده باشد، حالا برای انجام نماز وضو بگیرید. اذا قمتم الى الصلاه که تشبیه کردن، تنظیر کردن علما به آیه دیگری که خداوند می‌فرماید فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. فاذا قرات القران، نه اینکه وقتی قرآن خوندی
یعنی اگر خواستی قرآن بخوانی که اذا قرأت، در اینجا معنی اذا اردت القراءه است. اونجا هم اذا قمتم الى الصلاه یعنی اذا قمتم و اردتم الصلاه، که خب آیه کریمه اولا دلالت میکنه بر وجوب نیت، که خود نیت، نیت وضو، که هر عملی عبادی نیاز به نیت دارد. که در روایت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست که فرمودن انما الاعمال بالنیات، یعنی جز این نیست که عمل به نیت تحقق پیدا می کند. پس الوضوء عمل، عملی است انجام میده انسان، پس نیاز به نیت دارد، نیت قربی باید داشته باشد. و این یک نکته در مورد آیه کریمه. بعد می فرماید فغسلوا وجوهکم، بله، صورت هایتان را بشویید. حدی بیان نکرد، ولی اون حدی که در روایات بیان شده و فقها به اون فتوا دادن، به این که از رستنگاه مو، اول جایی که مو می روید بالای به حساب پیشانی، از اونجا شسته می شود تا چانه. این از جهت طول. از جهت عرض هم مقداری که بین انگشت بزرگ ابهام و بین انگشت وسط این مقدار که به حساب می گیرد، این هم پهنای صورت، که در حقیقت همه اون چرا که صورت بر اون اطلاق می شود این باید شست، که این هم به همین مقدار است. اما حالا بعضی از این آقایون پشت گوش ها رو هم می شویند مثلا، که اینها خلاف به اصطلاح متعارف هست و خلاف اطلاق وجه هست. این که اگر کسی این در حقیقت شستن رو به نیت تمیزی انجام بده، نه جزئی از وضوع، آیا اون هم اشکال داره یا نه؟ چون اینها به نیت وضوع انجام میدن در حقیقت دوچار اشکال شده و بدعت نامیده میشه. بله خب طبعا اینطوره، یعنی اگر چون که انسان ادخال و مالیس فدین، فدین این میشه بدعت، یعنی یه عملی که دین و شرع مقدس نفرموده است ما به عنوان دین اگر انجام دادیم این میشه بدعت. حتی اگر مثلا بله. تمیز کردن گوش باشه، خب بله تمیز کردن بله. تمیز بخواد بکنه فرق نمی کنه بله. اگه ما این رو به عنوان اینکه خدا گفته انجام بدیم و این باطل، فرض کنید که ما یه گوش پاک کن برداریم تو گوشمون رو به حساب وقت بله. فرض کنید که مثلا وضو گرفتن اینو جزوی قرار بدیم، جزوی از وضو قرار اگه جز قرار دادیم ما این بدعته، این بدعت به عنوان وضو. اما نه، انسان قبل از وضو مثلا گوشش رو هم تمیز میکنه، مثلا داخل گوش رو هم فرض کنید که مثلا تمیز کنه، اینا مشکلی نداره. یا بعد از وضو یا قبل از وضو مثلا، اینها بدعت نیست، برای اینکه عمل رو انسان مستند به خدا نکرده، مستند به رسول خدا نکرده. پس اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، خب این صورت رو حد قرار نداده. و ایدیکم الى المرافق، اول صورت و حد قرار نداد، اما دست ها رو براش حدی قرار داد، الى المرافق فرمود. اینجا یک بیان در مورد الى المرافق این جهت است که ما میبینیم در عرف عربی که وقتی که یه مطلبی را یه حدی براش تعیین میکنن، معناش این نیست که تا اون حد، یعنی از جهت کیفیت تا به اونجا باید انجام بشه. مثلا فرض کنید که یه نفری رو ما اجیر میکنیم، میگیم که بیا این منزل ما رو جارو بزن. اگر گفتیم تا اینجا جارو بزن، معناش این نیست که از جای دیگه شروع کنه تا اینجا جارو بزنه. اگر فرض کنید که ما گفتیم که این دیوار ما رو رنگ بکن، یه رنگکار آوردیم بله. گفتیم که مثلا تا اینجا رنگ کن، اشاره کردیم تا این مقدار. اگر گفتیم تا این مقدار، آیا معناش اینه که این آقای رنگکار بله کل خونه رو رنگ بکنه بیا تا اینجا برسه مثلا؟ یعنی نه، از جهت به اصطلاح
کیفیت تا احسنتم از اونجا شروع بکنه تا بیاد از اینجا از در شروع بکنه رحم بکنم. معناش این نیست، بلکه معناش اینه که این حد رنگ کردنه. حالا اگر از این جام شروع بکنه بره به آخر به حساب کار خلافی نکرده. مثلا در زمان قدیم شمشیر داشتن، شمشیر رو میبرد میگفت که سقل سیفی الالغمد، میگه این شمشیر من رو سیقلی کن، این رو تمیز کن تا دسته شمشیر. معناش این نیست که از دسته اگر شروع کرد به پایین شمشیر این کار خلاف کرده، یعنی مثلا برخلاف اون و حال اون که گاهی متعارف و معمول خلاف این جهت است. مثل همین وضو گرفتن، که وضو گرفتن روی حساب آب از بالا به سمت پایین، اعلا فالاعلا. مثلا در شستن صورت، چطور شستن صورت رو کسی نمیاد از چانه بشوره بره بالا، این رو بکشه به بالا، بلکه از بالا میشورن به سمت پایین. همونطور هم دست. این یک وجه و بیان هست که فقهای ما بیان فرمودن، اینکه این ایدیکم الالمرافق، الالمرافق به این معناست، یعنی حد را بیان کرده است، نه اینکه مثلا مسیر و جهت را. یک بیان دیگر که عده بسیاری از علمای نحو این رو بیان کردند این است که الا در مواردی به معنای مع میاد، که با به معنای مع، از جمله نظائرش در خود قرآن هست. در قرآن کریم خداوند متعال در یک آیه میفرماد و یزدکم قوتا الى قوتکم، که شما رو قوتی می افزاید، از زبان بعضی از انبیاء علیهم السلام به قوت شما، الى قوتکم یعنی مع قوتکم، اون نیرویی که شما می افزاید، نه اینکه به سمت نیروی شما می افزاید. بله. یا اینکه خداوند متعال باز در آیه کریمه دیگر میفرماید حضرت عیسی ابن مریم علی نبینا و آله و علیه السلام به حواریین فرمود، و یا طبق تفسیر به عموم مسیحی ها فرمود که من انصاری الی الله. این من انصاری الی الله یعنی من انصاری مع الله، خدا یار من است، چه کسی به یاری من میشه تابد با خدا، نه اینکه الی الله به معنا برای اینکه خدای عز و جل مرا یاری میکنه، چه کسی به این مجموعه اضافه بل. میشه و مرا هم یاری میده. پس من انصاری الی الله. باز در آیه کریمه قرآن این عرض که این معنا هم برای الی به معنای مع استعمال شده. باز آیه کریمه دیگر خداوند متعال میفرماد راجع به اموال یتیمان، ولا تاکلوا اموالهم الی اموالکم، یا اموال یتیمان را با اموال خودتون، به همراه اموال خودتون تصرف نکنید و نخورید. پس اینا سه تا آیه از آیات قرآن این برای نمونه که الا به معنای مع به کار رفته، و همه مفسران این رو با این کیفیت تفسیر کردن، بیان کردن. بنابراین الا به معنای مع میاد، و از جمله مواردی که آمده در آیه وضوء هست که پس آیه وضوء هم فغسلوا وجوهکم و ایدیکم الی المرافق، یعنی مع المرافق، این مرفق را هم بشورید، باید شست، یعنی یه شسته باید بشه، نه اینکه تا کنار و زیر مرفق شسته بشه، بلکه مرفق هم باید شسته بشود. و بسیاری از علمای عامه هم اینها قائل هستند به این جهت، و لذا اجماع و اتفاق اینه که علمای ما بیان فرمودن که همه مذاهب اگر کسی از بالا به پایین شست، از مرفق تا سرانگشتان شست، احدی نمیگه وضو باطل است، حتی اون آقایون، ولو روش آقایون سنی ها این طور هست، اما از جهت فتوا این نحوه است که اگر چونچه از بالا بشویند به سمت پایین، کسی نمیگه باطل هست. بل اتفاق همه میگن که این جایزه و اشکال. بله. بله.
اما به عکسش رو ما هستیم که قائلیم به این که باطل است و بعضی از عامه هم اونها هم اشکال کردن که این کار صحیح نیست و علاوه بر این جهت که علمایی هستن که اینا کتاب تألیف کردن راجع موضوعی که زمان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بوده است که از جمله اونها از معاصرین ما جناب آقای سید علی شهرستانی هستند. ایشون کتابی تألیف کردند به نام وضوء النبی صلی الله علیه و آله و سلم، وضوء پیامبر چگونه بوده است و این وضوء پیامبر طبق همین وضوعی است که ما میگیریم، یعنی ما مطابق وضوء رسول خدا صلی الله علیه و سلم انجام میدهیم در این وضوعی که ما به حساب میگیریم. این یک جهت. در جهت دیگر یعنی در آیه کریمه به عنوان فمسحو ببخشید فغسلو وجوهکم و ایدیکم الی المرافق، که این شستن دست ها با این تعبیر و با این بیان روشن می شود که رویه و طریقه ای که شیعه دارن که به پیروی از انوار مقدسه معصومین علیهم السلام هست، این صحیح هست و روش دیگر روش نادرست. آجان یه حالی چطور میشه که تو بحث وضوع که خب حالا اگر بخوایم بحث سقیفه من مستقیم اشاره میکنم چون واقعا این شاید برای بعد سوال باشه، تو بحث سقیفه خب بحث خلافت بعد از آقا رسول الله صلی الله علیه و آله بود و غصب خلافت بود، غصب فدک بود، حالا به نحوی واضح و آشکار از بین بردن خاندان آقا رسول الله صلی الله علیه و آله بود با آتش زدن در به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها که آقا رسول الله در مورد اهل بیت مطالب بسیار فرموده بودند، به این مسئله اکتفا نکردند و در بحث وضوع هم یک چنین بدعتی رو به وجود آوردند. یعنی آیا همون میزان دشمنی با خاندان آقا رسول الله کفایت نمی کرد که حالا در بحث وضوع هم بدعت ایجاد بشه یا نه؟ خب اینا چون اساس کار رو بر مخالفت با اسلام قرار دادن، یعنی مسیر اسلام تغییر بکنه و مردم رو به نظام جاهلیت برگردونن، لذا شما ببینید مسئله صرف این که فرض کنید ریاست طلبی باشه، دنیا طلبی باشه، اینا نبوده. یعنی وقت مثلا فرض کنید که کسی میگه که مثلا من میخوام حکومت رو به دست بیارم، بله حکومت به دست آمد دیگه کاری به کار دیگه نداره، خب مردم رو قانونی که هست همون عمل بکنن رفتار کنن. یه وقت هست نه، این عداوت و دشمنیش با اساس کار اون قبلی ها هست، حالا به اصلاح قابل مقایسه نیست و به اصلاح علیاز بدان نمیخوایم مقایسه کنیم دین مقدس رو با امور دیگر با سیاست و با اینا، ولی روی روالی که ما میبینیم فرض کنیم که مثلا یک جایی کودتایی صورت میگیره، یا این کودتا که صورت میگیره مثلا اینها کودتا چیا میان و مثلا حکومت رو قبضه میکنن، اما اون قانون اساسی سر جاش موجوده، میان قانون اساسی رو ما بهتر از اون قبلی ها مثلا انجام میدیم، اجرا میکنیم، چه میکنیم فرض کنید جهات، ولی یه وقت هست که نه، یه اون قانون اساسی اصلا باطل هست، اون همه اینها رو باید ما از بین ببریم، تمام آثار رو باید محو کنیم. اینا آمدن برای محو آثار اسلام به کلی و الا این نبوده که صرفا بخوان مثلا ریاست بکنن و حکومت بکنن. روی همین جهت اینها دشمنیشون و عداوتشون نسبت به اهل بیت علیهم السلام به حدی هست که حتی بعد از خودش هم حاضر نیست که امیرالمومنین علی علیه السلام به جایگاه خودشون نائل بشن. بله این دلیل بر این جهت است، غیر از موارد فراوان دیگری که در بدعت‌های اینا مشهود است که متائنی که علمای ما اینها رو جمع‌آوری کردن در آثار و کتاب‌هاشون، یعنی
انتقادهایی که بر ابوبکر و عمر و عثمان اینها وارد هست نشون دهنده این خصوصیت هست در اینها که اینها خیلی از امور رو میخواستن آثار پیامبر را به کلی محو کنن و از بین ببرن. واقعا اینجا شاید سوال پیش بیاد، حالا بیشتر این سوال رو میخوام اصلا ایجاد بکنیم بیشتر برای اهل تسنن اگر بیننده برنامه هستند که یک توجه و تفقهی در مسیر دینداری خودشون داشته باشند که آیا حدیث من افتا به غیر علم فلیتبوع مقعده من النار رو بهش اذعان دارن یا ندارن، و اگر اذعان دارن راجع به این نوع در حقیقت بدعت ایجاد کردن در دین نظرشون چی هستش؟ من دوستم این سوال رو از شما بپرسم و در حقیقت این سوال رو متوجه بکنیم به سمت اهل تسنن و ببینیم که به چه صورت هستش. بله، این آقایون متاسفانه یک عدهشون اینا حاضر نیستن که تحقیق کنن، بررسی کنن. هستن در بینشون باز افرادی که اینا واقعاً و ما میبینیم در طول تاریخ عده بسیاری از این آقایون علمای اهل سنت که اینا شیعه شدن، مستبصر شدن و این زمان اخیر به خصوص یعنی قرن ما بسیار هستند از علمای اهل سنت که اینا سنی از تسنن دست برداشتن و به تشیع گراییدن و شیعه شدن روی تحقیق، روی بررسی و مطالعه و بررسی همین خصوصیات، به اینکه خب بیان بررسی کنن عزیزان مخصوصا مباحث قرآنی رو. حالا گاهی ممکنه مثلا روایات رو بگن که این روایت رو ما ضعیف میدونیم، قبول نداریم، مناقشه کنن، بررسی کنن، ولی آیات قرآن که اینها دیگه همه قبول دارن اینها رو. پس اگر چه آیات قرآن قابل پذیرش همه هست، خب مراجعه کنن. و ما میبینیم یک آقای اخیراً حتی در بعضی از فضاهای مجازی بنده دیدم از دانشمندان مصری هست که اتفاقاً در همین موضوع مطالعه کرده و شیعه شده با مراجعه کردن و بررسی کردن اینها به تشیع وارد شدن. چرا؟ برای اینکه وقتی که مطالعه میکنن و بررسی میکنن به نتیجه صحیح نائل میشن. بسیار عالی، خیلی ممنون. و اما یک مسئله که شاید اینجا حائز اهمیت باشه، بحث اهمیت حضور اهل بیت عصمت و طهارت به عنوان اوصیا و خلیفه های برحق بعد از آقا رسول الله صلی الله علیه و آله هست. من دوستان در قالب این سوال این رو مطرح بکنم خدمت شما تا پاسخ رو از زبان شما بشنویم که نقش ائمه اطهار علیهم السلام در ابقای احکام آنگونه که آقا رسول الله صلی الله علیه و آله در سنت شریفه خودشون، سنت نبوی خودشون تعلیم کردن چه بوده؟ بالاخص در مورد بحث وضو و اگر نمونه هایی هم هست برای ما بیان بفرمایید. بله، ما در امر وضو روایات فراوانی داریم که ائمه علیهم السلام تأکید فرمودن که چند چیز هست که در اونها ما تقیه نمی کنیم. یکی از اونها بحث مسح بر روی کفش هست، المسح علی الخفین، که این جای تقیه نداره. یا سه بار شستن مثلا، برای اینکه رسول خدا صلی الله علیه و سلم یک بار صورت و دست ها رو می شستن و تکرار نمی کردن. حالا فقها ها آمدن فرمودن که نوبت دوم هم اگر شسته بشه یعنی برای مثلا اتنام. حالا بعضی حتی استحباب هم قائل نیستن در شستن دوم میفهمن، ولی اشکالی نداره، نه اینکه استحباب داشته باشه شستن دوم. اما شستن سوم حتما حرام هست و
باطل هست، مبطل وضوع هست. دو تا موضوع اینجا، یکی حرامه یکی باطله، یعنی طرف گناه انجام داده اگر سه بار بجوری. خب در ببینید در بعضی جاها تفکیک نمیشه کرد بین حرام و بین بطلان. بعضی جاها چرا ممکنه، مثل اینکه در معاملات، در بعضی از معاملات گاهی ممکنه یک معامله حرام باشه ولی باطل نباشه. که مثلا معامله باطل نیست ولو اینکه اون عمل حرامه، اون معامله، اون نحوه معامله، اون مثلا خلاف شرعه، درست، معصیت. یا حالا نمونه هایی از در فقها بیان کردن که اونجاها میشه تفکیک قائل شد بین بطلان و بین حرمت، ولی در عبادت اینطور نیست. در امور عبادی اینا ملازمه است، بین بطلان و بین حرمت. یعنی اگر یک امری حرام شد قابل تقرب الی الله نیست، اگر قابل تقرب الی الله نباشه اینجا طبعا میشه باطل، عمل نمیشه عبادی باشه. بعد در امر وضو به این کیفیت است، اگر چون چه یک عملی در وضو حرام باشه موجب بطلان اون عمل هست. در امور عبادی هم الان نظرم اومد بعضی از جاها باز قابل جمع هست، یعنی مثلا حرام باشه ولی بطلان ایجاد نکنه. مثلا فرض کنیم که شخص در هنگام نماز یه وقت به نامحرم نگاه بکنه، عمدن، یعنی اینکه چشمش بیفت، عمدن به نامحرم نگاه بکنه، خب این عملش حرامه. ولی میفرمان بر این که نماز او باطل نیست، موجب بطلان نماز نمیشه. خب این یکی از نمونهاییست که بعضی فقها فرمودن. پس گاهی ممکن هست که ملازمه نباشه ولی گاهی هم ملازمه هست بین بطلان و بین حرمت. بسیار عالی. راجب در حقیقت حدیثی رو از آقای امام صادق علیه السلام فکر میکنم داریم راجب بحث وضوع، به حضرت نحوه صحیح وضوع گرفتن رو در حقیقت آموزش، اگر اشتباه نکنم، از امام باقر علیه السلام روایات بیانیه وضوع داریم که امام علیه السلام وضوع پیغمبر رو بیان فرمودن، تکرار کردن که به اصحابشون فرمودن من میخوام برای شما وضوع پیغمبر رو بیان کنم. اون وقت آب طلبیدن در مجلس و از برای اصحابشون وضوع گرفتن. آنگونه که آقا رسول الله فرمودن که وضوع رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به این گونه بوده است و کسی که غیر از این وضوع بگیرد وضوع او باطل است. این وضوع وضوع رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. بسیار عالی، خیلی ممنون و متشکرم. تقریبا وقت دیگه، یعنی آنچنان وقت زیادی دیگه تا پایان برنامه نداریم، شاید 2-3 دقیقه. نمیدونم اگر مطلبی هست مد نظرتون که احساس میکنید که نیاز هست ببینندگان بفرمایید یا جنبندی بکنید، ما در خدمتتون باشیم تا بعد ان شاء الله دیگه بحث رو ببندیم و ادامه موضوع و بحث‌های دیگر رو فردا شب در خدمتتون باشیم. بله، یه مطلبی من در نظرم آمد، حالا از مباحث زیاد هست در بام، اون که آقا امام حسن و امام حسین علیه السلام یه وقتی دیدن یه شخص پیرمردی داره وضو میگیره و وضوع او باطل هست، وضوع درست نمیگیره صحیح. ایشون رفتن جلو و به او فرمودن که ما دو تا برادر وضو بگیریم، شما نظارت کنید ببینید کدام یکی از ما وضوش درسته کدام یکی از ما وضوش نادرست. به اون پیر مرد به این گونه امر به معروف نهی از منکر کردن که وقتی نگاه کرد اون وقت متوجه اشتباه خودش شد و به اصطلاح خیلی تشکر کرد از این دو بزرگوار که به من این گونه آموزش دادید. خب یه مطلب اینجا اینطور است که ما جنبه های مثبت رو سعی کنیم که در برنامه هامون بیشتر مد نظر داشته باشیم و تصحیح کنیم اعتقاداتمون را، رفتارمون را، اعمال دینیمون را،
سعی کنیم که حالا در اونجا امام حسن و امام حسین علیه السلام به صورت خطاب مستقیم خاص به این کیفیت به ساد تبیین فرمودن، ما هم عرضه کنیم اعمالمون را بر اون روش و رفتارهای ائمه معصومین علیه السلام و ببینیم اونها چه فرمودن و چه عملی داشتن، طبق اونها ما هم رفتار بکنیم انشاءالله. انشاءالله. خیلی ممنون و متشکرم حاجای حائری قزوینی و امشب استفاده کردیم. هرچند بحث وضو شاید در ابتدا یک موضوع ساده به نظر برسه، ولی همین اندازه که متاسفانه برخی از مسلمانان به پیروی از اصحاب و سردمداران سقیفه در همین مسئله ساده مقدمات نماز بدعت وارد کرده اند، باعث شده تا بسیاری از اعمال عبادی اونها با اشکال روبرو بشه به نص قرآن و به احادیث شریفه که از آقا رسول الله صلوات الله و سلام علیه به دست ما رسیده. جا داره حقیقتا در انتهای برنامه شکر کنیم خدای عزوجل رو که ما رو موالی و شیعه اهل بیت عصمت و طهارت قرار داد تا آنچه از احکام صحیح و سنت حسنه و دقیقه آقا رسول الله صلوات الله و سلام علیه هست رو به ما آموزش دادند و انشاءالله با پیروی از این آموزه ها مسلمان و شیعه حقیقی باشیم. حاجی حائری اگه بفرمایید من از شما خداحافظی بکنم و انشاءالله ادامه این بحث رو به شب دیگه با موضوع دیگه موکول بکنیم. بینندگان عزیز و ارجمند از شما بسیار سپاسگزارم از اینکه تا به این لحظه با برنامه خودتون برنامه سرزمین عشق همراه بودید. نظرات، پیشنهادات و حتی انتقادات خودتون رو برای ما حتما حتما ارسال کنید. تا اداره بعد التماس دعا و یا علی. مهر تو ای حسین جان از دل کشد زبونه، مرغ دلم به سویت پر میزنه شبونه، پر میزنه شبونه. مولای من حسین جان، آقای من حسین جان.